سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم طرز تهیه این کیک هویج فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌عطر و خوش‌رنگ رو ببینیم. یک کیک هویج اسفنجی و نرم و پنبه‌ای. مواد لازم: آرد 2 پیمانه یا 250 گرم، هویج رنده شده 2 لیوان یا 180 گرم که من برای تهیه این مقدار 3 تا هویج متوسط و با رنده ریز رنده کردم. روغن 3/4 پیمانه، شکر 250 گرم یا 1 و 1/4 پیمانه که اگر از هویج شیرین استفاده میکنین یا کیک کم شیرین رو بیشتر میپسندین میتونید این 1/4 پیمانه شکر رو حذفش کنید. تخم مرغ 4 عدد، بیکینگ پودر 2 قاشق مرباخوری، دارچین 2 قاشق چایخوری که میتونید کم و زیادش کنید، 1/4 قاشق چایخوری وانیل که اگر از وانیل شکری استفاده میکنید میتونید از 1 پاکت وانیل هم استفاده کنید. پودر هل نوک قاشق چایخوری که اگه عطر هل رو نمیپسندید میتونید هم حذفش کنید و نیاز داریم به نوک قاشق چایخوری نمک. حواستون باشه که نیم ساعت یا 45 دقیقه قبل شروع کار مواد رو بذارید خارج یخچال تا به دمای محیط برسن. برای تهیه این کیک نیازی به شیر یا ماست نداریم. همچنین اگه دوست داشتید میتونید از گردوی خورد شده یا کشمش هم استفاده کنید. خب برای شروع داخل 1 کاسه آردو میریزم. دارچین رو اضافه میکنم. پودر هل و نمک هم اضافه میکنم. و بیکینگ پودرم به موادم اضافه میکنم. و مواد رو خوب با هم مخلوط میکنم. خب حالا مخلوط موادم رو 2 یا 3 بار الک میکنم. این کار باعث میشه که در نهایت کیک پوکتری داشته باشیم. پس این کار رو حتما انجام بدید. خب من مخلوط مواد آردیمو 3 بار الک کردم. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل 1 کاسه تمیز 4 تا تخم مرغی که داشتیم رو میشکنیم. وانیل رو اضافه میکنم که بوی تخم مرغ رو بگیره و شکر هم اضافه میکنم. خب حالا با همزن تخم مرغ رو با شکر و وانیل حدود 5 دقیقه میذارم تا زمانی که مخلوطمون کرم رنگ و کشدار و هجی شه. اگه همزن برقی نداری میتونی این کار رو با همزن دستی هم انجام بدید. تو آموزش‌های قبلی من برای پخت انواع کیک از همزن دستی استفاده کردم و این روش راحت برای زدن تخم مرغ و شکر با همزن دستی بهتون آموزش دادم. هم زدن تخم مرغ و شکر تو کیفیت کیکمون خیلی تاثیر داره و باعث پف کردن کیکمون میشه. پس این مرحله رو خوب انجام بدید. خب من موادم رو حدود 5 دقیقه زدم و به این حالت در اومد. میبینی حجمش بیشتر شده و کرم رنگ و کشدار شده. حالا روغن رو اضافه میکنم و حدود 30 ثانیه یا 1 دقیقه هم میذارم تا روغن با موادم کاملا مخلوط شه. حواستون باشه که فرن با دمای 175 درجه سانتیگراد روشن کنید تا حدود 1 ربع گرم شه. خب من روغنم با موادم خوب مخلوط کردم و از این مرحله به بعد دیگه نیازی به همزن ندارم و میذارمش کنار.
حالا مخلوط مواد آردی رو طی 3 مرحله الک میکنم و به موادم اضافه میکنم و مخلوطش میکنم. نیازی نیست که خیلی بیش از حد همش بزنید. فقط در حدی که آرد با مواد مخلوط شد گوله گوله نمونه تو مایع کیک کافیه. دوستای عزیزم، سعی کنید از اولین مرحله تهیه کیک تا آخرین مرحله همه هم زدن و مخلوط کردن ها رو توی جهت انجام بدید. خب من آرد رو با موادم خوب مخلوط کردم و دیگه بیشتر از این همش نمیزنم و حالا هویج رنده شده رو به موادم اضافه میکنم و با موادم مخلوط میکنم تا یک دست شه. در حدی که مخلوط شه کافیه. خب من هویج رنده شده رو خوب با موادم مخلوط کردم و الان مایع کیک هویجمون آماده است. من میخوام برای پخت کیکم از این قالب استفاده کنم و چون قالبم نچسبه فقط یه مقدار چربش کردم. شما میتونید از کاغذ روغنی هم استفاده کنید. فقط حواستون باشه که برای چرب کردن قالب به خصوص دیوارهاش از روغن زیادی استفاده نکنید تا کیکتون بیشتر پف کنه. خب حالا مایع کیک رو میریزم داخل قالب. در حدی پرش کنین که حدود 1/3 قالبتون خالی بمونه. حالا چند بار میزنم به سطح کارم تا حبابای داخل مایع کیک خارج شه و میزنمش طبقه وسط فری که یه رو پیش با دمای 175 درجه سانتیگراد گرم کردم تا به مدت حدوداً 45 دقیقه بپزه. قبل 30 دقیقه هم در فر رو باز نکنین تا پف کیکتون نخوابه. خب بعد حدوداً 45 دقیقه کیک هویج خوشمزه و خوشرنگ ما آماده است. قبل اینکه از فر خارج کنین یه سیخ چوبی یا یک کاردو فرو کنین داخل کیکتون. اگه تمیز بیرون اومد یعنی کیک کامل پخته. اما اگه از مایع کیک به سیخ چسبید بزن کم بیشتر بپزه تا داخل کیکتون خمیر نمونه، چون زمان پخت کیک بستگی به فر و جنس ظرفتون داره. مثلا من خودم همین کیک رو وقتی داخل این قالب میپزم حدود 80 دقیقه طول میکشه تا کاملا بپزه و داخلش خمیری نمونه. اما الان توی این قالبی که ریختم حدود 45 دقیقه طول کشید تا بپزه. خب بعد پخت کیک اجازه بدین 10-15 دقیقه کیک از داغی بیفته و بعد از قالب خارجش کنید. من برش میزنم کیک رو تا ببینید چه بافت اسفنجی و نرم و لطیفی داره کیکمون. میبینین با اینکه از 2 لیوان هویج استفاده کردیم اصلا حالت خیس و خمیری نداره کیکمون و کاملا پوک و اسفنجی و بافت نرم و پنبه‌ای داره. اگه تا به حال این کیک رو امتحان نکردین بهتون پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید، چون خیلی خوشمزه و خوشرنگ و خوش عطر و بوه. میبینین چه بافت نرم و لطیفی داره؟ امیدوارم شما هم این کیک خوشمزه رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.